اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. د منی سوسایتیزم جوانها را اگر توخ کنی، منی سوسایتیزم مردم را اگر توخ کنی، بسیاری از افرادها د ناامیدی، یأس و ناامیدی که است گرفتار است. البته عوامل ناامیدی و عوامل از اینکه انسان دیسپاینت میشه از زندگی خو عوامل چی و فاکتورز چی بسیار زیاد است، لیکن مو میخواهیم چند راه حل برای از اینکه انسان از ناامیدی نجات پیدا کنه در خدمت شما میخواهیم بیان کنم از نگاه علم روانشناسی و از نگاه علم نفسیات. اولا نکته انسان که در ناامیدی گرفتار میشه سعی کنه عزیزان من جوانهای عزیز ورزش که است کنین، فعالیت و اکتیویتی بدنی و فیزیکالی که است داشته باشین. این بسیار زیاد منیش و انرژی جات منه و از لحاظ بدن خون مون و غیره اونها در گردش مایه و همون ناامیدی که منی مغز انسان جای کده او انسان از او که است محفوظ که است مونه. یک دو پیدا کدوی بسیار دوستای خوب. انسان باید تلاش کنه که هرچند بسیار مشکل است دوستی خوب پیدا کدو. دوستا همیشه کم ظرف هستند، دوستا همیشه مطلب پرست هستند، مفاد پرست هستند. تو کرچی خوب یا که است کنه ممکنه تو در یک وقت لبیده، لیکن به هر حال مو سعی کنی کوشش کنی که یگو دوستی خوب پیدا شونه که او دوستی خوب منی انسان انگیزه میده، منی انسان که است امید را ایجاد مونه، منی انسان ناامیدی را که است از بین مبره. ای که است دو سیمنا نکته انسان که از ناامیدی میخواد خود نجات بده او یکی انسان که اطرافیای خود محبت کنه، اولاد، زن، اهل و عیال، دوستا که از واقعا برای خداوند متعال محبت که است کنه. خود به خود این محبت و این روابط ها منی انسان یک امید را ایجاد مونه، یک آینده را که بسیار خوش میگرنه، آینده را بسیار واضح و مثبت میگرنه برای خود خو منی وجود انسان که است پیدا مشنه. چهارم انسان باید ضمیر خود پاک کنه، وجدان خود که است همیشه پاک کنه، از خباثت ها خود دور بیله. انسان اگر ضمیر شی، وجدان چی اگر پاک بود من انسان که است امید پیدا میشه. به هر حال اینا از خود یک نکاتی است که علیده برش دیسکشن میخوای، لیکن خب ما تیتر وایس که است درو میگم. پنجم چیزی که انسان را منش امید ایجاد مونه او زنی من برادرانی من توکل به پروردگار عالم است. پروردگار عالم را اگر مو توکل کنی د مشکلات د ناامیدی ها یقین کن باور کن زنی من این تجربه شده است، علما ایر گفته، اهل بیت علیهم السلام گفته، خودی پروردگار عالم ایر گفته. انسان ما بین چی انگیزه ایجاد میشه، ما بین چی امید که است ایجاد میشه. انسان هر کسی که کچی بدی کده، هر کسی که چی ظلم کده، دوستایشی، اطرافیایشی، رشته دارایشی ای احسان کده بریزنه و اونا قدردان چی نیست، لیکن اگر ای بری خدا توکل کنه و از خدا بخواه ما بین ازی که است امید که است زیاد که است میشه. همیشه زنی من ششم نکته ایه که یک اصل و یک قانون را برای خود جور کنی که آینده از ما آینده امید است. ایران دمونی ذهن خو انسان بشندنه. علم روانشناسی و نفسیات دانا میره مگه انسان باید هر صبح کی بیدار میشه این ذهن را امی گبر تکرار کنه، منی ذهن خو بندازه که ما آینده از ما تارگت از ما بسیار واضح است، روشن است و ما میرسوم د ازی تارگت خو و د ازی امزو مقصد خو. پروردگار عالم دسته های از مو شمور بگیره و مو این نکات طرفش توجه بدی تا که بری طرف منزل و مقصود خو چی در مراحل دنیوی چی در مراحل اخروی. والسلام علیکم و رحمت الله و برکاته.